دو تا چیز در مورد سنگاپور خیلی معروفه. اولیش میزان بسیار پایین جرم و جنایته و دومیش تمیزی بی‌عیب و نقصش. این کشور قوانین بسیار عجیب و غریبی داره که همینها باعث این دو عامل اصلی معروفیتش شدن. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا بفهمی سنگاپور که گرونترین کشور جهانه چرا جزء محبوب ترین مقاصد گردشگریه. سلام گرونترینا، پر انرژی بریم برای این ویدیو. شماره 5. آواز خوندن ممنوع. عجیبه اما واقعیت داره. آواز خوندن در ملأ عام در سنگاپور غیر قانونیه. حالا چرا؟ سنگاپور یک کشور جزیره‌ای و دولت شهری در ناحیه دریایی جنوب شرقی آسیا در جنوب شبه جزیره مالایا قرار داره و تازه کوچکترین کشور جنوب شرقی آسیا است. در کنار کره جنوبی و هنگ کنگ و تایوان یکی از 4 ببر آسیا است که اقتصادی بسیار موفق و سومین اقتصاد جهان رو داره که با این مساحت و جمعیت کمش فوق‌العاده است. وقتی رهبر یک کشور کاربلد و حرفه‌ای باشه و مدیران لایق داشته باشه، نتیجه میشه این که از سال 1965 که آغاز استقلالش بوده تا 1995 هر سال 6% رشد داشته که خدا میدونه چقدر توی سطح رفاه و زندگی مردمش موثر بوده. گفتم آواز خوندن ممنوعه. دلیلش واضحه، چون اقتصاد صنعتی و تجاری اون میطلبه که مردم در آرامش باشن. شاید مردم توی کوچه و خیابون اصلا دوست نداشته باشن کسی صداشو به سرش بندازه و بخونه، حالا هر چندم که صداش خوب باشه. پس اگه کسی آواز بخونه و مزاحم بقیه باشه 3 ماه زندانی میشه. شماره 4. متصل شدن به وایفای دیگران ممنوع. اتصال به وایفای یه شخص غریبه توی سنگاپور به منزله هک کردن اون وایفای تلقی میشه و جریمه $10,000 وجه نقد و یا 3 سال زندان یا هم هر دوتاشو با هم داره. میدونستی تازه غذا دادن به کبوترها هم توی سنگاپور جرمه و جریمه داره؟ بدون که این کار به نظر ساده جرم محسوب میشه و اگه کسی باقی مانده غذاشو به پرنده ها بده $500 جریمش میکنن. شماره 3. سیفون نکشیدن ممنوع. اگه کسی توی سرویس بهداشتی عمومی بره و سیفون نکشه جریمش میکنن. اصلا قانونه که هر کسی سرویس بهداشتی میره باید کل توالت رو با مواد شوینده بشوره و خشک کنه و بعد تحویل نفر بعدی بده. این شده جزء فرهنگشون که واقعا دمشون هم گرم. این کار رو سرویس بهداشتیای بین راهی توی ایران باید یاد بگیرن. خلاصه اگه یکی بره کارشو بکنه و یادش بره تمیز کنه و سیفون بکشه، گفتم جریمه داره. $150 جریمش میکنن. اینم بدون که این تمیزی فقط به سرویس بهداشتی محدود نمیشه و در واقع همه مکانهای عمومی همینطورن. جریمه‌های سنگین باعث شده با اینکه این همه توریست به سنگاپور میره ولی مردم به صورت خودکار دیگه خودشون میدونن باید چقدر تر و تمیز رفتار کنن، چون دولت سنگاپور با کسی شوخی نداره. مثلا آشغال ریختن توی خیابون، اگه کسی برای اولین بار این کار رو انجام بده هر چندم آشغال کوچیک رو روی زمین بندازه $300 جریمش میکنن و اگه 3 بار تکرار کنه محکوم میشه که یه پیشبند بپوشه که روش نوشته من یه آشغالم و هفته 1 بار خیابونا رو هم تمیز کنه. تازه مدام با خودش تکرار کنه من روی زمین آشغال ریختم. این جریمه برای این تعریف شده که مردم خجالت بکشن و دیگه این کارو تکرار نکنن تا کشورشون همیشه تمیز بمونه. کاش این کارو برای ایران هم اجرایی کنن. آدم دلش کباب میشه وقتی به خصوص از حاشیه جنگل‌های شمال رد میشی و اون حجم از زباله رو توی حاشیه یا حتی عمق جنگل میبینی. تازه توف کردن توی بازارها و قهوه خونه ها و کنار جاده ها اصلا هر جایی غیر قانونیه. اگه دستگیر بشی ممکنه تا $5,000 جریمه بشی. این قانون رو از سال 1980 تصویب کردن و از سال 2003 که بیماری سارس شیوع پیدا کرده به طور جدی توی سنگاپور اجراش میکنن. چطور بود؟ نظرتو تا اینجا برام کامنت کن و اگه فکر میکنی این سبک از محتوا رو دوست داری دیگه وقتشه لایک و سابسکرایب کنی و زنگوله رو هم بزنی تا ویدیوها که آپلود میشه زودتر از همه ببینی. بریم برای شماره 2. سیگار کشیدن ممنوع. یه قانون سختگیرانه دیگه توی این کشور در مورد سیگار کشیدن توی اماکن عمومی.
و حتی وسایل نقلیه، حالا چه عمومی چه شخصی. این قانون هم به خاطر خود مردمه، هم دودش و هم ته سیگاری که روی زمین میندازن. کلا توی سنگاپور هر کاری که باعث آلودگی زمین و هوا بشه ممنوعه. خرید و فروش سیگار و یا توی خونه کشیدنش جرم نیست، اما توی ماشین و مکانهای عمومی جرمه و بین 152 تا 760 دلار جریمه داره. و اما شماره 1، آدامس فروختن ممنوع. جالبه بدونی که آدامس جویدن توی سنگاپور ممنوع نیست، اما فروختنش کاملا ممنوعه. اگه کسی توی سنگاپور قاچاق آدامس بکنه براش تا 2 سال زندان و 100,000 دلار جریمه تعیین میکنن. فکر کن چقدر جرم سنگینی محسوب میشه. سنگاپور به عنوان شهر جریمه ها شناخته میشه. دلیلش هم اینه که اینقدر توی این کشور قوانین عجیب و غریب زیاده و اینقدر جریمه های زیادی براش تعریف شده که در نهایت همین قوانین باعث تمیز موندن و کم بودن نرخ جرم و خلافکاری توی این کشور شده. خلاصه که لازم بود بدونی که اگه زمانی سنگاپور طلبید تو سفری به این کشور داشتی، خدای نکرده به درد سر نیفتی و سفرت مثل حاجی‌ها که میگن سفرت مقبول قبول بیفته. این کاری که گفتم و صادقانه بگو، خدایی کدومش رو انجام میدی؟ توی کامنت ها برام بنویس. ممنون از همراهیت تا آخر این ویدیو.